با محمد و آل محمد محشور شوید. صلوات خط بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. یا رحمان و یا رحیم، مگر به جز تو تمنای دیگری هم هست؟ مگر به سینه تقاضای دیگری هم هست؟ برای در زدن این گدا به خانه تو، به غیر سینه مگر جای دیگری هم هست؟ ز مدحت ای همه جان خسته کی شوم آیا؟ به دل نوازیت آوای دیگری هم هست؟ به غیر سهم و سراب و ورودی حرمت، مگر که جنت و لعلای دیگری هم هست؟ برای من که دمادم دمت مرا جون داد، برای من که دمادم دمت مرا جون داد، مگر به جز تو مسیحای دیگری هم هست؟ به بارگاه تو نوکر زیاد هست، ولی برای من مگر آقای دیگری هم هست؟ برای روزه اگر تنگمون شود دنیا، هزار شکر که دنیای دیگری هم هست. به خون سرخ نوشتن نامه با یارانت، به غیر خون مگر امضای دیگری هم هست؟ در آن شلوغی گودال مادرت می گفت نزد، مگر به تنش جای دیگری هم هست؟ دید بالای بلندی ازدهام، صد حرامی دور یک بیت الحرام، حمله ور بر کعبه دید اصحاب فیل، دشتی از نمرود گرد یک خلیل. کعبه نیها گرد کعبه در طواف،
سنگ ها دارن قصد اعتکاف، دیده ای تلفیق خون و خاک را بر زمین افتادن افلاک را. تابلویی که تقدیم محضرتون میکنم مال همین ساعات گودال قتلگاست و تصویر میکنه چه اتفاقی افتاده در آن سرزمین. محضر شما گرامیان از حالات عمه سادات و شهید دشت ماریه، دیده ای تلفیق خون و خاک را بر زمین افتادن افلاک را، دیده ای مرگی بدین حد با شکوه، دیده ای تکیه دهد بر نیزه کوه، دیده ای پرپر گل احساس را، دیده ای یک یاس و صدها داس را، دیده ای صد سنگ و یک آیینه را نو به نو صد کینه دیرینه را. ماهتابی با شفق آمیختم خون پیشانی به رویش ریختست، زخمه ها در پرده بیداد بود، یک گلو صد هنجر فریاد بود، دید بالای بلندی خواهر است، دست او گه بر فلک گه بر سر است، درد در دل بود بر لب آه داشت، یا رسول الله یا الله داشت، هر دو تن گویی دو جان، هر دو تن گویی دو بی جان پیکرند، شاهد جان دادن یک دیگرند، در صدای او ولی جوهر نبود، جوهر گفتار با خواهر نبود. در نگاه خود پیام صبر داشت، کوه را با استواری واگذاشت، ای امید من برو اینجا مباش، خود نمک بر زخمهای من مپاش، رو به خیمه رهبری آغاز کن، خار برکن راه طفلان باز کن، ماه من منظومم را کن رسد، بوی آتش بر مشامم میرسد، آسمون در شب پر از انجم شود، در دل شب قرص ما هم گم شود، جستجوی خیش را دنبال کن، گر نجستی روی در گودال کن، کودکان ما همه دردانند،
گرد شمع داغ ها پروانند. زینبم بر سر بیمار من تیمار باش، در کنارش کاربن سالار باش. هرچه گفتش چشم بربند از حسین زینب، اما دل نمی کند از حسین. داشت یک تن بیم جان دو امام، گاه در گودال دل گه در خیام. زین طرف بیار مانده یک غریب، زان طرف بیمار میخواهد طبیب. مرغ دل گه در حرم پر میکشید، گه به سوی قتلگه سر میکشید. بود زینب محرم حج وفا، گه به سوی مروه گاهی در صفا. زیر پایش دید می لرزد زمین، رنگ گردون هم چروی شرمگین. آبها گویی تلاطم می کنند، بادها همراه خود گم می کنند. جام گردون در خم نیلی زند، خود به روی خود شفق سیلی زند. ز آسمان خورشید باشد جلوه‌گر، یا که داغی را نهاده بر جگر. رنگ از مهتاب روی او پرید، بوی پر پرگشتن گل را شنید. عشق کوه صبر را از جای کند، رفت سوی مجمر آتش سپند. پای از رحماند اما دل دواند، بر زمین چون سایه خود را می کشاند. با تن بی جان سوی جانان رفت، شم سوسو می زد و پروانه رفت. آمد و دید از عناد قوم کین، گوشوار عرش بر روی زمین. بانگ زد آیین مهمانی است این، بانگ زد آیین مهمانی است این. کافران رسم مسلمانی است این. آه ای نفرین بی حد بر شما، نیست آیا یک مسلمان در شما. این گلو را مصطفی بوسیده است، صد گل از گلبرگ رویش چیده است. دیده او مشعل ام القراست، سینه او لوح محفوظ خداست. سرخ بود این گل که بر آن رنگ زد، کی به این آینه صدها سنگ زد. این شفق رخسار ماه زینب است، کعبه دل قبلگاه زینب است. از لبش دارد حیات آب حیات، دست هستی خواهد از دستش برات. دیده ای در پیش چشم خواهری، خنجری و قاتلی و هنجری. دیده ای روی حریر الماس را، دیده ای داسی نبرد یاس را. خواهر از این سو و از آن سو عدو، بود یک خنجر به روی دو گلو. گرچه او را طاقت دیدن نبود، همچنان وحی آمد از بالا فرود.
همچنان وحی آمد از بالا فرود، لیک با او حاله ای از نور بود، چشم خفاشان به رویش کور بود. از خدای عشق نیرو می گرفت، صبر زیر بازوی او می گرفت. پیکر بی جان خود را می کشاند، می فتاد و عشق او را می دواند. تا حسین از عزم او آگاه شد، صحنه بیش از زخم ها جنکاه شد. گفت ای هم سنگر من خواهرم، ای تو ناموس خدا رو در حرم. باز سوی خیمه ها پیمود راه، ای قلم برگرد سوی خیمگاه. بس زبان افسه اینجا لال شد، کس چه میداند چه در گودال شد. هر قلم اینجا شکسته بهتر است، جز لبان عشق بسته بهتر است. نی توان دارد زبان بر گفتنش، نی دلی را طاقت بشنفتنش. آیه های عاشقی تفسیر شد، خنجری با هنجری درگیر شد. گفت آمد به سرم از آن چه می ترسیدم، چه می بینه این مظلوم خواهر. سال هاست روزه خونها گریز روزه هاشونو به مقتل و به گودال قتلگاه میزنن. همواره شنیدید این مطالب تکراریه، خصوصا برای شما اهل دل، ولی هر وقت میشنوید دلت کباب میشه جون سوز. چند خط و زحمتم تمام، حسین جان این همه راه دویدم، ز پی دل دارم، به امیدی که در این دشت برادر دارم. کاش می شد به کنار بدنت جون بدهم، فکر همراهی باشم دهد آزارم. بمیرم برای این خار، خیز و نگذار که ما را به اسیری ببرند. من که از راهی بازار شدن بیزارم، اسب ها پای خود از سینه او بردارید، من هم از این تن بی سر شده سهمی دارم. دادا یک عبا داشتی و خرج علی اکبر شد، با چه از روی زمین جسم تو را بردارم. هی به وداع من و تو خیره شده چشم رباب، خواندم از طرز نگاهش که منم دل دارم. به یاد همه قدیمی ها که با این ذکر و نوحه ها عمری رو عاشقی کردن، بگمم اموات و گذشتگان همه فیض ببرن. زینت دوش نبی روی زمین جای تو نیست، خار و خاشام که زمین منزل و موای من
حسین جانم عالم به دلم کز اثر تیر و سنان جای یک بوسه من بر همه اعضای تو نیست. حسین جانم سادات ببخشن از حرم تا قتلگه زینب صدا میزد حسین دست و پا میزد حسین زینب صدا میزد حسین حسین جانم گفته برادر با جون برابرم دیدی چگونه فلک کرد بی برادرم غربت نرفته ای که کشم انتظار تو گویم که از سفر آید برادرم. قبولی عزاداری ها انشاءالله خداوند به ید با کفایت حضرت حجت تو ما را عزاداری این دهتون رو خودش مهر و امضا کنه. به روح منور و مطهر سید و سالار شهیدان اصحاب و انصار و یاران با وفایش صلوات ختم بفرمایید.